فقط ملتفته که داره فدایی، یا کلن فقط ملتفت فدایی داره. بعد از اتفاقاتی که توی دوتا ترک حسین افتاد، مخصوصا ترک دوجا و تیکایی که به ملتفت و مخصوصا هیچکس انداخته بودن، بیبال و حسین جفتشون، فدایی بالاخره اومد بعد از دو سه روز اگه اشتباه نکنم یه فری استایل داده. نشنیدم اونطور که گفته بودید خیلی گنگه و تیکای خیلی خفنی داره و هر لاینش گفته بودید که پانچ لاینه. نمیدونم داستان چیه، ولی قبل از اینکه بریم این فری استایل و یا فری استایل دیس از اشکان فدایی گوش بدیم، اینا بهتون بگم که فدایی آلبومش فکر میکنم یک ماه دیگه بیاد بیرون. و نکته جالب راجع به این آلبوم اینه که همیشه هر وقتی که فدایی آلبوم داده اعضای ملتفه توش بودن، یعنی مخصوصا هیچکس توی آلبوم ملتفتی ها بودن. و بعد از یک سال و نیمی که هیچکس سکوت کرد، یعنی همه دیسش کردن، نسل 4 دیسش کردن، نسل 3 دیسش کردن، نسل 2 دیسش کرد و نسل یکی هم که حسین و زید بازی و نمیدونم همه یاس حتی دیسش کردن، بعید نیست که بیاد جواب بده، اصلا یه ترک گنگ خفن بمندن همه رو دیس بکنن توش. به جز اون یه شایعه‌ای هست که پوتک توش حضور داره، نمیدونم کیا هستن و به شدت منتظرم که بیاد بیرون و هر وقتی که بیاد بیرون 100% روی این آلبوم ریاکشن میریم. اما همونطور که گفتم توی این ویدیو قراره که به این فریستایل جدید فدایی ریاکشن بریم. سریع بریم و بیایم و ببینیم که این فریستایل چجوری هست. اول از همه اگه کانال سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب بکنید و کامنت انگلیسی هم بذارید تا سایتتون نپره. نکته دوم که هشتگ راست کادو فراموش نکنید، هر جا توی فضای مجازی فعال هستید هشتگ راست کادو بزنید تا خونه آدم بزرگتر بشه. این پایین هم همه فضای مجازیمون هست، اگه فالو نکردید حتما فالو بکنید. اما اصلا استارت این دیس فری استایل فدایی که قراره گوش بدیم از کجا کلیک خورد؟ فکر میکنم همونطور گفتم 4-5 روز پیش بود که ترک دوجا از حسین و بیبال منتشر شد از لیبل جوهر و توی اون ترک به همه اعضای ملتفت یه جورای تیکه داشت. اون عباسی که گفت ببین عباس، عینش مال علی قاف بود، به مال بهراد کاسب که خب الان توی گروه ملتفت نیست، الف مال اشکان فدایی که الان اومده داره دفاع میکنه از ملتفت، و سینش هم مال سروش هیچکس. ولی به نظرم حیفه که ملتفت که یکی از قوی ترین تشکلای رپ فارس فقط فداییش فعاله. من خودم عاشق فداییم، یکی از رپر مورد علاقه من فدایی، ولی خب قاف، ریویل و سروش هیچکس باید بیشتر فعال باشن و به جز اون اگه هم نمیخوان فعال باشن، یعنی مثلا به سنی رسیدن که دیگه حال نمیکنن رپ بکنن، حداقل عضوای جدید بگیرن که مثل شاپور که پارسال یکی از رکاشو پروموت کردن، مثل اونو بیارن بالا و توی لیبلشون و بهش پرابال بدن، چون واقعا این تشکل خیلی قویه، پرودوسر به این خفنی داره مهدیار، و واقعا حیفه که بدون فعالیت بمونه و فقط اشکان فدایی باشه که هر وقتی که هر کسی بهشون تیکه میندازه جواب بده. بنده خدا خسته شد اینقدر اومد فری استایل داد. اما بریم ببینیم چجوری است که 1 دقیقه 22 ثانیه از خود اینستاگرام فدایی برو بریم. دماغ سر بالا روش چسب زخم. اول از همه چه پیشرفتی کرده، دفعه قبلی رو پشت بوم بود، الان اومد یه جای هیپ هاپی و خفن. بعدم گفت دماغ سر بالا چی؟ دماغ سر بالا روش یه چسب زخم. اول کار یه پانچ لاین، دماغ سر بالا روش یه چسب زخم، به خاطر عملی بودن دماغ حسین. اگه ببین عکس قدیم حسین ببین دماغش گنده تر، البته بعدم نبودم چرا عملش کرد. دماغ سر بالا روش یه چسب زخم، تو عمل صفر، فقط استاد نظری 7 سال داستان تعریف میکنه، یه هفته هفت تو نوچهیت تو محل خودتون. 7 سال فکر کنم به خاطر یادش باشه، اینو نمیتونه تیکه بندازه خدایی. خود مجاز 9 سال 8 سال طول کشید که اومد. بعد چی گفت؟ تو محل خودتون استان رضوی. وایسا وایسا، 7 سال داستان تعریف میکنه، یه هفته هفت تو نوچهیت تو محل خودتون استان رضوی. استان رضوی به خاطر اینکه حسین مشهدی دیگه، اون 050 قبلا بهش میگفتن تنلش مفرق. بعدم خودش نگفت، فیلم برداره گفت، چون قبلا ام جی تیکه انداخته بود به فدایی، گفته بود که فیلم بردارتو خیس نکنی همچین چیزی. بعد فیلم بردار از خودش فیلم گرفت، آقا من فیلم بردارم، کسی دیگه فیلم بردار نیست. رضوی تنلش مفرق دقن، نه زبون سرخی نه سر صف، شما رو واسط نو گذاشتم در، هنو مونده چش تو چش بشیم، ببینمت وازت میکنم مثل شب قدر. وایسا دوتا، یکی این که ساعت 9 شب میذارم دم در مثل آشغالی، آشغالا رو ساعت 9 شب میذارم دم در، بعدم بازت میکنم مثل شب قدر، قرآن رو باز میکنم میذارم رو سرشون دیگه، بازت میکنم مثل شب قدر. شرنی تیر خلاص تو سر بدخا، میشتوی میریز پشمات، تو همونی که هنو فش نداده میگی صدام، با دو تا چسبک و سر کش تو اخبار، همون داستان 80 کاوازا کی 80 آهنگ 80ش با قاف
چسبک و سر کش تو اخبار، همون داستان 80. کاوازا کی؟ بعد ای کاش دم اتوبان نبودن، چون صدای ماشین از صدای خودش بیشتره. تو اخبار همون داستان 80. کاوازا کی؟ تیر رو با تیر میزنم، تو رو با کیر میکنم تو جگر تیخ و تابیخ. کی شما تی تک به وایسا چی گفت؟ تیر با تیر میزنم، تو رو با سر کش تو اخبار همون داستان 80. کاوازا کی؟ تیر رو با تیر میزنم، تو رو با کیر. شیر شایه رو داره میگه، فکر کنم اینجا شایه با حسین تو کاغذ بودن دیگه. میکنم تو جیگر تیخ و تابیخ، میزنم تو تیر، میزنم تو تو برو کیر، میکنم تو جیگر تیخ و تابیخ. کی شما تی تک به تک در میرید، دو به یکم بیاد که سه میشه فیبوناچی. شت چقدر پانچ لاین داره. یه نفره یا دو نفر، دو نفره به خاطر بیبالش گفت سه شدنم که یعنی تابلو شدن. شاید دیگه تابلو شدم یه اشاره‌ای داشته باشه. تو به یکم بیاد که سه میشه فیبوناچی. لفظ تو لفافه میاد که مواد به گوش ما برسه. تا بری بیای بخوای بگی هتته، عجیب ساعتی در میارم و میگم رتته. پاییز پیش من باید اینا رو میشمر. چقدر خوبه. خیلی هم قیافش فاک فیسه. رتته، عجیب ساعتی در میارم و میگم رتته. پاییز پیش من باید اینا رو میشمردم. بچه آجی فقط لفظ خالی سوراخ کونو نشون میده، میگه تیر خوردم. بس بازی شیت. فقط سیس صورتش، یعنی میمیک صورتش انگار مثلا داره سرود ملی میخونه، ولی قشنگ تیکایی کلوف داره میندازه به حسین. میگه سوراخ میگه تیر خوردن به خاطر سوراخش، یعنی داره میگه الکی میگه خیلی گنگه دیگه. ولی صدای حسین واقعا گنگه، ولی خب سیس گنگ هم زیاد میاد دیگه. خالی سوراخ کونو نشون میده، میگه تیر خوردم. بس بازی، جای لواد مونده رو دست قاضی. یا آقازاده اربابت، اینم مطمئنم یه تیکه داره که من یه بار دیگه فکر کنم بعد که این ویدیو رو ببینم بفهمم چی میگه. قاضی مونده رو دست قاضی. یا آقازاده اربابت، دستش افسارت، نه فقط تو آقازاده. حسین آقازاده فکر نکنم، چون با ساش و صبحانی دشمنه. دستش افسارت، نه فقط تو قاضی، جای لواط مونده رو دست قاضی. یا آقازاده اربابت، شاید داره به خاطر اون قضیه‌ای که گفته و من زندان رفتم و اینا، میگه آقا به خاطر اینکه زندان رفته بودی برای اینکه آزاد بشی دست قاضی رو بوس کردی. شاید هم یه رفرنس دیگه داره، من نمیدونم. مونده رو دست قاضی. یا آقازاده اربابت، دستش افسارت، نه فقط تو، تو و همسالت. اصلا چیه تو که چند سال ابزار کارت فقط یه دستماله. شب لفظ میام صبح میبینم کاغذ مرد، شعرام مدرک خودکارم آلت جور. شیت، خیلی ها میگن که بعد از دیس داریوش ملتفت فکر کنم هرت بود که کاغذ از هم پاشید، البته بعدش خفن فکر کنم اومد، جالب شد. شب لفظ میام صبح میبینم کاغذ مرد، شعرام مدرک خودکارم آلت جور. من به عنوان یک کاغذی واقعا ناراحت شدم که کاغذ اصلا پاشید، ولی چقدر خفن بود این دیس فری استایل، اصلا پشمام ریخت. مطمئن باشین آلبوم فدایی که بیاد با هیچ کسی شوخی نداره و خیلی ها رو میزنه، نه تنها خودش، گروه ملتفیس هم توش حضور داره مثل هیچ کس و علی قاف، من اونو هم خیلی ها رو قراره که بزنم. خیلی ممنون که این ویدیو رو نگاه کردین، لایک و سابسکرایب یادتون نره، حتما نظرتون توی کامنت سکشن بنویسید. حرف دیگه ندارم تا ویدیوهای بعدی، فعلا. کی خوب خودشه؟ کی برای خودش و خدای خودش زندگی میکنه؟ کی قبول داره این که تو دنیا هیچ کس نیست غم و اندوه نداشته باشه؟ نداریم، شکلش فرق میکنه. دولت